سرخط خبرها. صدای زنگ از آغاز مکتب. نگرانی از بی‌سوادی فرهنگی و علمی در کشور. وضعیت سواد در کشور ما خیلی باعث تعجب و حتی وحشتناک خواهد بود. ولسوالی سنگین به دست طالبان. نظامیان شکست خوردند یا هم عقب نشینی تکتیکی است؟ یو تکتیکی شاتک کرده دی او هغه ساحه دی بیرته دی یو ښه عملیاتو او دی ساحې د بیرته تصفیه پس اس باندې دغه شاتک شوی. کندهاره کې ولسوالی سنگین سقوط کرده باشن کاملا دروغ است. تلاش آمریکا برای افزایش فشارها بر داعش. آیا شکست داعش در کشور نزدیک است؟ وی حرکت میتونه مردم افغانستان و صلح و امنیت بسازد. سلام و شبتان بخیر. به مجموعه خبری ساعت 10:01 خوش آمدید. من نصرت منصور هستم. سال نو تعلیمی با به صدا در آمدن زنگ مکتب توسط معاون دوم رئیس جمهور غنی آغاز شد. سربر دانش معاون دوم رئیس جمهور با وحشتناک خواندن وضعیت آموزش و پرورش در کشور میگوید بی سوادی فرهنگی و علمی مادر تمام بدبختی ها در کشور است. وزیر معارف هم هرچند وجود دشواری ها در معارف را میپذیرد، اما تاکید دارد که در سال روان برای از میان برداشتن این دشواری ها تلاش خواهد کرد. نرگس اورخش گزارش میدهد. زنگی که در آغاز یک سال جدید پیام از آغاز یک سال تازه تعلیمی را میدهد. این بار اما برخلاف رسم هر سال، زنگ سال نو تعلیمی را سرور دانش معاون دوم رئیس جمهور به صدا در آورد. هرچند همه منتظر رئیس جمهور بودند. گشایش این مراسم راه را برای ورود 1 میلیون دانش آموز جدید به مکتب ها هموار می کند که در میانشان 43% دخترانند تا شمار کل دانش آموزان به 11000 برسد. هرچند برخی دانش آموزان برای رفتن به صنف هایشان آمادگی می گیرند، اما در سوی دیگر هنوز هم چالش های زیادی در برابر 200000 آموزگاری که در 13000 مکتب تدریس می کنند قرار دارد. نظام معارف تا هنوز با چالش ها و مشکلات و کمبودی های مواجه است که عمده ترین آنها عدم دسترسی تعدادی از کودکان ما به مکتب، کمبود تعمیر برای 48% از مراکز تعلیمی، کمبودی فیصدی شاگردان و معلمان از طبقه اوناس، مسدود بودن شماری از مکاتب به سبب ناامنی ها می باشد که امیدوار هستیم به یاری خداوند و با توجه رهبران حکومت وحدت ملی و همکاری ملت معارف پروری خیش بتوانیم بر این چالش ها فائق آییم. سرور دانش معاون دوم ریاست جمهوری هم بیسوادی گسترده در افغانستان را بحران خاموش و مادر تمام بدبختی ها در کشور می داند. اگر بخواهیم به زبان امروز بگوییم و از انواع سواد مانند سواد علمی، سواد هنری، سواد رسانه‌ای، سواد دیجیتالی و انواع دیگری سواد سخن بگوییم، گراف بیسوادی بسیار بالا خواهد بود. بر این اساس اگر بخواهیم کم سوادی را هم در زمره بیسوادی قرار دهیم که در سایر کشورهای جهان معمول است، وضعیت سواد در کشور ما خیلی باعث تعجب و حتی وحشتناک خواهد بود. ادامه جنگ خانمانسوز در کشور سبب شده که هنوز هم نزدیک به 3 میلیون کودک از مکتب بدور بمانند. آسیب بیشتر این محرومیت هم به دختران رسیده است. دپوهن وزارت چه په هیواد که دپوهنیز و سیاستون و اصلی اجرا کون که دی تل حسه کوی چه دی با کیفیت عادلانه او متوازن و تعلیمی خدمتون و دی عرضه کول و للاره دغه لوی هدف تا دی رسیدو لار هواره کلی. در حال حاضر در کشور تنها 33% آموزگاران زن هستند و 48% هم مکتب ها تعمیر دارند.
ساخت تعمیر مکتب‌ها، چاپ کتب درسی در داخل افغانستان، استخدام هزاران آموزگار در سال جدید و توسعه برنامه سوادآموزی از برنامه‌های دیگر حکومت افغانستان برای سال جدید تعلیمی هستند. مرکز ولسوالی سنگین ولایت هلمند به دست طالبان افتاد. مقام های محلی در هلمند می گویند نظامیان کشور مرکز این ولسوالی را ترک کرده و در فاصله 2 کیلومتری از آن جابجا شدند تا برای راه اندازی عملیات گسترده در این ولسوالی آماده شوند. اعضای شورای ولایتی هلمند این اقدام حکومت را خیانت به خون هزاران سرباز می دانند که برای پاکسازی سنگین جانهایشان را از دست دادند. همزمان در رویداد دیگر در کندز شب گذشته در پی معامله یکی از پاسگاه های پلیس توسط یکی از نگهبانان این پاسگاه 9 پلیس کشته شدند. طارق ثاقب جزئیات می‌دهد. سال نوی که با عقب نشینی نیروهای امنیتی آغاز شد. شب گذشته نظامیان کشور مرکز ولسوالی سنگین ولایت هلمند را ترک کردند که پس از آن این مرکز به دست طالبان افتاد. بر بنیاد مدارکی که به تلویزیون 1 رسیده و مقام‌های ارشد امنیتی هلمند نیز پای آن امضا کردند، این تصمیم از پیش گرفته شده بود و دلیل آن هم جلوگیری از تلفات ملکی گفته شده است. حکومت این عقب نشینی را تاکتیکی میگوید، نه یک شکست. ولی چخه دخو مکی هم افغان امنیتی زوکنه پوغوزه که موجود ده و خو دی 2 کیلومتری پساس بنده چی دوی یو تکتیکی شاتک کرده دی او هقه ساحه دی بیتا دی او خه عملیاتو او دی ساحه دی بیتا تصفیه پساس بنده دی شاتک شوه دی. اونجا یک جوستام ما از گارنیزونی فری که برایشان گارنیزونی اصلی ساخته شده و از نمو محل به محل دیگه کوچ کردن، یعنی نزدیک به هم نزدیک هستن. بنان او را محرکت قوات های ما را طالبان اعلامیه دادن که نا ولسوالی را اعلام کردن. در غیر او لیوای دوی قلوردوی 215 میوان در ولسوالی سنگین جا بجاست وجود دارن. یک لیوا که 4-5 هزار نفر پرسنل دارن. بنان امکان داره که ولسوالی سنگین سقوط کرده باشن کاملا دروغ است. دلیل واگذاری مرکز ولسوالی سنگین هرچه باشد مردم و نمایندگان مردم در هلمند را نگران کرده است. اعضای شورای ولایتی هلمند میگویند این عقب نشینی خیانت به خون سربازان است که جانهایشان را برای دفاع از سنگین از دست دادند. مجر خطوه خاور چه دشمن تا پریجدو اشتباکو و دادی خلق سر ظلم کو. یا پس سنگین رو جسوالی که مش پراخ تلفات ورکرل اول که مدادی و شیدان و وینی تیز بگید. متاسفانه مجر وینو تا درناوی و ندرلو دی مجر شیدان تا در اغا کسان چه دوستیم چه سدون تا خاور لندی دی. پس از ترک مرکز سنگین توسط نظامیان کشور، طالبان به ساختمان‌های دولتی این ولسوالی رسیدند. نیروهای خارجی هم وقت را غنیمت شمرده و مرکز این ولسوالی را زیر بمباردمان قرار دادند. در پیلان دپار اغا ولسوالی یا کندک یا کماندانی طول در خارجان در خواد خواهر سویده، در بمبار سویده، اغا اشتمنی چل تپرته و اغا طول در مابین و تلیده. فاصله ها دور از ولایت هلمند. در کندوز نیز شب گذشته نگهبان یکی از پاسگاه های امنیتی پلیس در شاهراه کندوز علی آباد با مخالفان مسلح دولت دست را یکی کرده و آنان را به این پاسگاه رهنمایی کرد. معامله ای که در پی آن 9 پلیس کشته شدند. مربوط به پلیس محلی میشه در مسیر شاهراه کندز علی آباد در ساحه کوچه قزاق یک تن از افراد مربوط به پلیس محلی با مخالفین ارتباط برقرار میکنن و مخالفین از طرف شب ساعت 1 شب از طرف یعقل پوسته داخل پوسته میسوزن و همکارایش استراحت میدن یا نو تن از پلیس محلی در بشهادت میرسانن با همکاری یعنی سرباز دیگه همکارشان و خودشان یک تعداد سلاح و مهمات گرفته از ساحه فرار میکنن. وزارت امور داخله در حالی که این رویداد را تایید می‌کند، تاکید بر بررسی و بازداشت عاملان آن دارد. پس از چند دقیقه یا پس از دقایق پلیس ما به محل رفت که متاسفانه در اینجا پرسنل ما به شهادت رسیدیم. اما تیم تحقیقاتی پلیس کندز همه‌جانبه یک قضیه را بررسی می‌کند که ما منتظرشان هستیم. آغاز فصل گرما، آغاز گرم شدن نبرد میان نیروهای امنیتی و گروه‌های مخالف مسلح نظام است. هرچند رئیس اجرایی در سفری که چند ماه پیش به ولایت هلمند داشت، برای مردم اطمینان داد که هلمند هرگز سقوط نخواهد کرد، اما برخی ها واگذاری سنگین را به معنای ناامن شدن هلمند می‌دانند.
پاکستان میزبان نشست با سران و رهبران طالبان بوده است. برخی از مقام‌های ارشد طالبان میگویند هفته پیش مقام‌های پاکستان نشست را با رهبران ارشد طالبان در اسلام آباد به هدف چگونگی گفتگوهای صلح که قرار است تا یک ماه دیگر در مسکو برگزار شود را انداختند. به گفته این مقام‌های طالبان در این نشست هرچند آنان برخواست‌هایشان تاکید و پافشاری داشتند، اما اسلام آباد از آنان خواسته تا در گفتگوهای صلح مسکو شرکت کنند. قرار است نشست بعدی مسکو در ماه اپریل با حضور کشورهای منطقه برگزار گردد. در این نشست از آمریکا نیز به گونه رسمی دعوت شده است. آمریکا فشارها بر گروه داعش در افغانستان را افزایش می‌دهد. سخنگوی مأموریت حمایت قاطع می‌گوید در سال روان میلادی شکست گروه داعش در افغانستان از برنامه‌های بنیادی آمریکا است. بر بنیاد آمارهای تازه ناتو شمار جنگجویان گروه داعش در مناطق شرقی کشور به 600 تن کاهش یافته است. آگاهان سیاسی هم تأکید دارند که اگر آمریکا در حرفش صادق بماند شکست گروه داعش در کشور نزدیک است. غازی رسولی گزارش می‌دهد. افزایش حمله ها در 2017 میلادی و روز شمار آمریکا برای شکست گروه داعش در افغانستان. داعش، گروهی که در همان روزهای نخستین حضورش در افغانستان بخش هایی را در مناطق شرقی کشور تصرف کرد. حکومت هم در عملیات فراگیر از زمین و هوا افراد وابسته به این گروه را در ولسوالی های کوت، اچین، نازیان و بخش های دیگر ننگرهار سرکوب کرد. تازه مأموریت حمایت قاطع نیز از افزایش حمله ها برای زمین گیر کردن این گروه هراس افغان تاکید دارد. به گفته سخنگوی مأموریت حمایت قاطع، هم‌اکنون افراد داعش در مناطق شرقی افغانستان حضور دارند و آمریکا تلاش دارد این گروه را در این مناطق سرکوب کند. در سال روان میلادی شکست گروه داعش در افغانستان یکی از برنامه‌های اصلی آمریکا است. همین اکنون داعش در مناطق شرقی افغانستان که هم مرز با پاکستان است حضور دارد و نیروهای ائتلاف بین المللی بر رهبری آمریکا حمله هایشان را بر مناطق زیر اداره این گروه افزایش خواهند داد. وزارت داخله هم با استقبال از تصمیم تازه آمریکا افزایش حمله ها بر ضد گروه داعش را گام مثبت برای پایان خشونت ها و رسیدن شهروندان کشور به صلح می داند. آنچه را که ما امروز می بینیم یک اجماع بین المللی در مبارزه با تروریسم، بخصوص در مبارزه با از بین بردن گروه های تروریستی مثل داعش در حال شکل گرفتن است. ما حمایت می کنیم این حرکت ها را که این گام و این حرکت می تواند مردم افغانستان به صلح و امنیت برساند. از سوی دیگر، آیا افزایش حمله های ناتو بر مناطق زیر اداره داعش می تواند کارساز باشد؟ پرسشی که به باور آگاهان اگر آمریکا در حرفش صادق بماند سال پیش رو داعش در کشور شکست خواهد خورد. تجربه گذشته نشان داده که در یک دو هفته نیروهای ائتلاف برابری آمریکا تانستن که طالبان را از افغانستان کامل محو و نابود بکنند که بسیار قدرتشان بیشتر بود از شبکه تروریستی که تعدادشان مشخص میشه گاهی 3000 گاهی 600 گاهی 500. من فکر میکنم که بسیار براحتی میتونن امریکا اینا رو نابود کنن و از بین ببرن و در افغانستان چیزی به نام داعش در افغانستان وجود نداشته باشه. از سوی دیگر صلاح الدین ربانی وزیر خارجه کشور در حاشیه نشست جهانی داعش در آمریکا با رکس تیلرسون وزیر خارجه آمریکا نیز دیدار کرده است. وزیر خارجه کشور در دیدار با همتای آمریکاییش گفته پناهگاه های امن هراس افغانان در پاکستان است و گروه های هراس افغان با استفاده از این پناهگاه ها افغانستان را هدف حملات قرار می دهند. حال باید انتظار کشید که با این همه تهدیدها و فشارها نظامیان کشور در بهار 96 خورشیدی در برابر هراس افغانان چگونه خواهند درخشید. در ادامه خبرها، بازداشت 4 گروه جنایتکار در کابل. اتهام بر این گروه ها از دزدی تا آدم ربایی است. 4 نفر دیگر جمله یک نفرشان زخمی و 3 نفرشان زنده دستگیر شدند. افغانستان در میان 25 کشور فقیر در جهان. گلوبال فایننس بر بنیاد رشد اقتصادی و قدرت خرید رده بندی کرده است.
دوباره خوش آمدین. ادامه مهمترین ها. پلیس کابل 4 گروه را به اتهام دزدی، قتل، آدم ربایی و ماینگذاری در جریان روزهای نوروز بازداشت کرده است. به گفته فرمانده پلیس کابل، شماره از اعضای این گروه ها در جریان بازداشت به قتل رسیدند و شماره هم فرار کردند. رابع سادات گزارش میدهد. در نخستین روزهای سال نو و ادامه داستان کهنه ناامنی، این افراد کسانی هستند که به گفته فرمانده پلیس کابل تلاش داشتند تا روزهای خوش نوروز را به کام کابلیان تلخ بسازند. اینان به اتهام دزدی، قتل، آدم ربایی و ماینگذاری بازداشت شدند. یکی از بانده هایی که برای سالهای بسیار دور و دراز امنیت مردم کابل را برهم زده بودند، مصروف دزدی، غارت، چور، چپاول، قتل، اختطاف و ده ها اعمال جنایتکارانه دیگر می شدند. اخیراً به اساس یک پلان قبلا طرح شده و همکاری مردم شریف شهر کابل، اینها به کیفر اعمالشان رسیدند. فرمانده پلیس کابل میگوید بازداشت شدگان شامل یک گروه 8 نفری و 3 گروه 4 نفری و 3 نفری اند که شماری از آنها در جریان دستگیری به قتل رسیده و شمار دیگر هم زخمی شدند. 4 نفرشان بعد از اینکه مقاومت کردند لجوجانه تسلیم قانون نشدند و بالای پرسنل که اونجا توظیف شد برای دستگیری از یا فایر کردند، اونها به قتل رسیده، کشته شدند و 4 نفر دیگر جمله یک نفرشان زخمی و 3 نفرشان زنده دستگیر شدند. باشندگان کابل هم که بیش از همه خسته از ناامنی و افزایش جنایتند، خواهان بهبود وضعیت امنیتی هستند. پدر مرا که با مرمی زده بود، همین افرادای امین آقا میگه باجم امین آقا باجم از او تیمش دیگه. پدر ما امروز ما شهید شد دیگه. ما دولت خواهش مینویس که با این قسم اشخاصا بعد برخورد قانونی صورت بگیره. یک تعداد دیگه شان هم که مونده خواهش میکنین که بزمترین فرصت و چنگ قانون بتن تا دیگه تجارای ما، تا دیگه مردم از اذیت از یا و در فضای آرام کار و تجارت و بزنس خود کنن. این افراد در حال بازداشت شدند که در روزهای پسین شمار رویدادهای جنایی در کابل رو به افزایش بوده و باشندگان از دزدی، قتل و آدم ربایی لب به شکایت گشودند. سفیر هند در کابل میگوید کشورش حاضر است تا 11 چرخبال و 7 هواپیمای ساخت شوروی سابق در افغانستان را تعمیر کند. سفیر هند در کابل میگوید این همکاری به هدف حمایت و تقویت نیروهای ارتش افغانستان صورت خواهد گرفت. سفیر هند همچنان تاکید دارد که کارشناسان فنی نیروهای هوایی هند پس از بررسی چگونگی راه اندازی 11 بالگرد و 7 هواپیمای ساخت شوروی، هزینه تعمیر آنها را 50 میلیون دلار برآورد کردند. سفیر هند در کابل میگوید دهلی در حال بررسی مشکلات و نیازمندی های نیروهای امنیتی افغانستان است. افغانستان در میان 25 فقیرترین کشورهای جهان قرار گرفته است. تازه ترین رده‌بندی مجله گلوبال فایننس نشان می‌دهد که در سال 2017 افغانستان در میان کشورهای فقیر جهان جایگاه 23 را کسب کرده است. این مجله کشورهای جهان را بر بنیاد رشد اقتصادی و قدرت خرید رده‌بندی کرده است. تمیم شهید گزارش می‌دهد. تازه ترین ارزیابی کشورهای فقیر جهان، باز هم افغانستان در رده های پایین فهرست قرار گرفته است. 23 کشور فقیر جهان. مجله گلوبال فایننس رده بندی کشورهای فقیر جهان را در سال 2017 بر بنیاد آمارهای صندوق بین المللی پول آماده کرده است. افریقای مرکزی و کانگو فقیرترین کشورهای جهان شمرده شدند. در این مجله آمده است که بیشترین کشورها به شمول افغانستان ذخایر بزرگ طبیعی دارند، اما فساد مانع جلب سرمایه گذاری شده است. با این هم دیدبان شفافیت از دولت می خواهد که راهکار مشخص برای کاهش فساد اداری در کشور آماده کند. نیاز بر ازی است که یک دیدگاه واضح به خاطر مبارزه با فساد وجود داشته باشد. و این دیدگاه واضح باید نه تنها در یک استراتژی روی کاغذ وجود داشته باشد، بلکه تمام نهادهایی که در امن مبارزه با فساد نقش مهم دارند و هر نهاد باید بخش مبارزه با فساد خود را داشته باشند که از درون خود نهادها
اصلاحات نهادها شروع شود. بر بنیاد گزارش سازمان شفافیت بین المللی، افغانستان از نظر فساد در بخش دولتی جایگاه 8 را کسب کرده و نیز گذرنامه کشور بی‌ارزش‌ترین گذرنامه های جهان شناخته شده است. در ادامه، اعلام همبستگی با بریتانیا. حمله عروس افغانی در لندن قدرت های جهانی را وادار به همکاری کرده است. علاقمندی بانوان به صنعت قالین بافی بیشتر شده است. مسئولان شمار از کارخانه های قالین بافی میگویند که در 1.5 ماه گذشته نزدیک به 50 بانو برای آموزش قالین به کارگاه قالین بافی نامنویسی کردند. تمیم شهیر باز هم گزارش میدهد. کارگاه های قالین بافی، بانوان تازه کار کارشان را از زمین کارگاه ها آغاز می کنند. پشت هر دستگاه 2 تا 3 بانو قالین می بافند. زمانی که تجربه گرفتن، رقابتشان در بافت قالین شدیدتر می شود و نقش هایشان بر قالین جایگاه قالین افغانستان را در جهان بالا می برد. حتی به حدی که همساله در رقابت های جهانی، قالین افغانستان جایگاه نخست را کسب می کند. بانوان برای آموزش و برای بافت قالین در این کارگاه گرده هم آمدند. ماهانه از 6 تا 9 هزار افغانی از این ره گذر درآمد دارند. مسئول این کارخانه می گوید که قرار است 500 بانو در این کارگاه استخدام شوند. یک سنتچی کستاندن است، یک ذره بر ما مشکل است، به خاطر که قالین بافی در افغانستان به شکل سنتیش روان است. ما می خواهیم که به شکل فابریکات تبدیل بکنیم که بیاین زیر یک چتر کار بکنن. مثلا در خانه های خود که کار میکنن، یا پدرش یا برادرش یا شوهرش می از مواد میگیرن، کارگاه میگیرن، میبرن در خانه خود کار میکنن و پس او پول را هم شوهرش یا هم کسی که آمده او از ما پول میگیره. و ما ملاقات های کمرای خانما داشتم، اونا از قیمت کار خبر نداشتن. وقتی که میرفتم ازشان پرسان میکنم خب شما در این قالین چند کار کردین، میگفت ما هیچ خبر نداریم. و این کار خوب است که خودشان میان در داخل شرکت کار میکنن، پولش خودشان میگیرن. نبود برق در این کارگاه سبب شده که ماشین‌آلات اصلی آن متوقف بماند و شستشوی قالین با دست صورت گیرد. ایران، پاکستان و هند رقیب افغانستان در تولید قالین در بازارهای اروپا و امریکا به شمار می رود. انجمن صنایع افغانستان می گوید که دولت مردان این کشورها برای حمایت از تولیدات داخلی گذشته از برق ارزان سالانه برای رشد فراورده هایشان یارانه می دهند. مقایسه بی فکر کنیم با کشورهای همسایه ما که ایران و پاکستان یکی از غول‌پیکرهای صنعت هستند، اونا مارکت ما تقریبا بالاتر از 90% با اختیار از اونا هست. اونا را اگر قیمت های برقشان ما مقایسه بکنیم با قیمت افغانی ما پایین تر از 2 افغانی و 1 افغانی حتی می در بعض بخش ها اونا سبسایدی میدن، صنعت خود حمایت میکنه. قالین یکی از اقلام مهم صادراتی افغانستان به شمار می رود. اما بیشتر قالین های کشور با نام نشان دیگر کشورها به ویژه پاکستان به جهان صادر می شود. کمبود مراکز شستشوی قالین در داخل کشور سبب شده تا این مشکل پا بر جا بماند. کوچی ها در قندهار می گویند که خشکسالی ها کار رمداری در این ولایت را با چالش روبرو کرده است. آنان افزون بر نداشتن سرپناه، کودکانشان از آموزش و پرورش به دور ماندند و به خدمات اساسی درمانی دسترسی ندارند. با این حال مسئولان امور کوچی ها در قندهار می گویند تا هنوز به بخش زیاد از مشکلات این قشر از جامعه رسیدگی شده و سهولت های دیگر نیز برای آنان فراهم می شود. جاوید احمد تنبیر این گزارش را از قندهار فرستاده است. ادامه خشکسالی ها در کندهار کوچی های این ولایت را با مشکل روبرو کرده است. به گفته آنان، صنعت مالداری در این ولایت در حال از بین رفتن است و سیلاب ها هم شمار زیاد از مناطق مسکونیشان را ویران کرده است. این قشر خواهان بهتر شدن وضعیت زندگی و رونق کار مالداریشان هستند. ولایت هم زکن نست، مالداری هم نست و دقا او بوی که پراتوی تبینه دقا او بوی سرش دقا پرونه طول اشلیسی گوار پروش کلی دقا زمو با تو کرونه گوشتک کلی خطو ولی لنده کلی مجدلی و نه دی حکومت را داری دلی دست زمال که کم کم مخدر سر وکن.
نو په دې سلسله او په دغه ژوند کې ته ورته وګوره په دې خطر شته چې دا رود راشي ګر سره زموږ دا کوشنیان دا کورونه دا اولادونه دا ګرد را ختم کړي. نور خو موږ هم د الله تعالی دغسې انسانان یم، هم دغسې زړه غواړي چې کوشنی یم، تعلیم والا سي یم، کوشنی په اسرات سي یم، ښه په دغسې نو خو اوس پیلم خو زموږ دغه کیسې پولي دغسې دي. بر بنیاد آمارها در حال حاضر در کندهار 64,000 خانواده کوچی به سر میبرند که از این میان بیشتر از 30,000 آن را کوچی های تشکیل میدهند که از ولایت های دیگر به کندهار آمدند. مسئولان امور کوچی ها در این ولایت میگوید که این آمار در موسم زمستان به 70,000 خانواده افزایش می یابد. به گفته این مسئولان، مکتب های محلی و کلینیک های سیار برای ایجاد سهولت به کوچی ها فراهم شده است. والی صاحب په ګډون باندې موږ کښېناستو یو هغه مشکلات مل کړی دي چې کوچیان په د بیماري په بخش کې د صحت په بخش کې د سرپنا په بخش کې دغسې مشکلات لري. نو ټول هغه اړوند رئیسانو ریاستو نمایندګان راغلي ول د والی صاحب په ګډون باندې موږ دا موضوع سره شریکه کړله چې کوچیانو ته به دا کار کوي چې بیا په صحت په بخش کې هم تقریبا ډېر کار وسو او په مالي په بخش کې هم وسو. او تاکید میکند که ایجاد یک شهرک برای کوچی ها از برنامه های آمریت امور کوچی ها در کندهار است. بیشتر کوچی ها در گذشته شغل رمداری داشتند، اما ظاهرا این صنعت به دلیل ناامنی ها با مشکلات روبرو شده است. خبرها همین قدر بود، اما در ادامه روی وضعیت سیاسی در کشور، بحث صلح با طالبان و حزب اسلامی، تغییر نظام، انتخابات و حکومت داری. گفتگوی ویژه من را با عبدالکریم خرم، رئیس پیشین دفتر حامد کرزی ببینید. شبتون خوش، خدا نگهدار.